خدایا ما را از نعمت‌های دنیا و آخرت بهره‌مند گردان و از آتش دوزخ نگاه دار. الهی خدایا من از غم و اندوه و ناتوانی و سستی و از بخیلی و ترسانچکی به تو پناه میبرم. پروردگارا من از عذاب قبر و فتنه زندگی و مرگ به تو پناه میبرم. خدایا دینم را اصلاح کن که تمام کارهایم به او وابستگی دارد و دنیایم را اصلاح کن که زندگانی من در اوست و آخرتم را اصلاح کن که بازگشت من به سوی اوست. زندگی را در خیر بسیار و مرگ را از هر نمود بدبختی ها برایم راحت بگردان. خدایا از تو هدایت تقوا و پاکی و بی‌نیازی طلب دارم.